خضر هیچی نگو. ساکت. اومدم ببینم همه قرصایی که بهت دادم و نخورده باشی. فقط میخواستم همینو بدونم. چرا اومدی اینجا؟ چی کار میکنی؟ زود باش برو. آخه فکر کردم مردی. فقط یکیشو خوردم. من معذرت میخوام. برو. شامیر داره میاد. تو خودتو چی فرض کردی؟ که با تحقیر کردنم جلوی دیگران، با بی‌آبرو کردنم آرامش پیدا میکنی؟ امروز وقتی هیچکی به دادم نرسید ولی تو اومدی و تو ماشین نشستی، فکر کردم که منو درک میکنی و هنوزم یه ذره دوستم داری و عاشقم هستی. من از این حال روزت کاملا ناراحت بودم. گاهی فکر میکنم که همه این اتفاقایی که برات پیش اومده، این روزگاری که الان داری، شاید واقعا حقته. همه اینا واقعا حقته. اینو بزنم بکشمش. فقط یه گلوله لازمه که از دستش خلاص بشی، که آتیش دلت خاموش بشه. با این حرفایی که میزنی احساس میکنم یه هیولا جلوم وایساده. خضر، چرا دنیا گاهی بدتا میکنه؟ دنیا نمیکنه، سرنوشت میکنه. یه جوری کارشو انجام میده که نه میبینی نه میتونی بشنوی. زمانی به خودت میای که کارتو تموم کرده. آخه چه اجباری هست که کنارش بمونی؟ چون عاشقشم. اما اون عاشق تو نیست. قبلا که عاشق بود، ولی آزرا اون مال گذشته است. ولی بازم میتونه عاشق بشه. یه بار که بذر عشق تو دلت خوش بشه آزرا، دیگه جوونه نمیزنه. حداقلش با آدم قبلی نه. قبلا میگفت اگه عاشقش نباشم میمیره، ولی الان میگه اگه عاشقش باشم منم که میمیرم. واسه همینه که میگم بذار بکشمش. برای من کاری نداره. تو به چه حقی این حرفو میزنی؟ خدا نکنه چیزیش بشه. هر چقدرم ازم متنفر باشه دلم میخواد خوب و سالم باشه. تو دیوونه ای. هر چی سرت بیاد حقته. تو از کجا میدونی عشق چیه؟ اگه عاشق بودی درک میکردی. تو عشق حتی خیانت معشوق قابل تحمله. ناره راست میگی. اگه خیانت معشوق بکشتت هم مهم نیست.
نه بگه عزیزم، بدش بغل من. ماشاءالله ماشاءالله، نازه. خوشگلم. کپی شاه میره. ماشاءالله، بهش دست نزن. بسم الله. مانا بیا دخترم، بیا بشین کنارم عزیزم. بیا زن داداش. وای عروس خوش قدمم، به این خونه برکت آوردی، به من نوه دادی. الهی عزیزم. بفرمایید دهنتون رو شیرین کنید. آره بیا. بفرمایید مامان بذار جون. من با دسته خودم به عروس عزیزم شیرنی بدم. بیا عزیزم. ماشاءالله. بیا شاهمیر. نه خودم بهت میدم. پسر عزیزم. تو هم بگیر. بیا هنا، از دست منم بخور. بیا، هر دوتون دوباره عمه شدین. ماشاءالله. ها داداش یکی سلامت اینم باشی بزن. عزیزم. گوشاش بسته است نه؟ شاهمیر بسته دیگه بچه.